آخرین تفصیلات خبرهای تاجیکستان و جهان است. مستقیما روی موج رادیوی مهاجر در برنامه اطلاعاتی خبرهای روز. امروز چهارشنبه 26 اوگوست 2020 سال. خبرهای این ساعت را از تاجیکستان شروع میکنیم. پرزیدنت عمل کننده امامعلی رحمان به حیث نامزد و مسند پرزیدنت جمهوری تاجیکستان از اتفاقهای کسبه مستقل جمهوری در انتخابات در پیش استفاده پیشبری کرده شد. در دوشنبه انجمن 22 فدراسیون اتفاقهای کسبه مستقل تاجیکستان برگزار گردید که در آن امامعلی رحمان یک دینانه همچون نامزد برای پیشبری در انتخابات پرزیدنتی جمهوری تاجیکستان انتخاب شد. اینچنین در انجمن فیضی‌زاده اسماعیل نظری رئیس فدراسیون اتفاقهای کسبه مستقل تاجیکستان و نظرزاده نگار نوررحمت معاون رئیس فدراسیون اتفاقهای کسبه مستقل تاجیکستان انتخاب شدند. نمایندگان انجمن لایحه آیین‌نامه اتفاقهای کسبه مستقل تاجیکستان، برنامه فعالیت اتفاقهای کسبه مستقل تاجیکستان برای سالهای 2020-2027، ساختار وکالت هیئت کمیسیون تفتیشاتی فدراسیون اتفاقهای کسبه مستقل تاجیکستان را تصدیق کردند. یادآور می‌شویم که 11 اکتبر در تاجیکستان انتخابات پرزیدنتی برگزار می‌گردد. طبق قانونگذاری در جمهوری تاجیکستان پرزیدنت طریق آوازدهی پنهانی برای 7 سال آینده انتخاب کرده می‌شود. برای اعتبار پیدا کردن نتیجه های انتخابات حداقل ضرور است که در انتخابات حضور تا 50% رای دهندگان شرکت کنند. قبلا از این 4 نامزد خود را پیشبری کرده بودند که اینها از حزب اصلاحات اقتصادی تاجیکستان، حزب سوسیالیستی، حزب اگراری و دموکراتی تاجیکستان می باشند. ادامه خبرها. پس‌شوی بلند در انتقال شخصی از روسیه به کشورهای دیگر دولت‌های مستقل و قزاقستان و تاجیکستان به قید گرفته شدند. طبق معلومات بانک مرکزی روسیه، انتقال پول شخصی از روسیه به قزاقستان در 3 ماه اول سال جاری 42.3% نسبت همین دوره سال گذشته 60 میلیون دلار کمتر است. تاجیکستان از روی کاهش انتقال مبلغ‌ها از روسیه در جای دوم قرار دارد. در مجموع حجم انتقال شخصی از روسیه به کشورهای اتحادیه دولت‌های مستقل در 3 ماه اول سال جاری 8% کم شده تا 269 میلیارد دلار رسیده است. ارمنستان از پیشرفت‌ترین کشورهای باقی میماند که حجم انتقال مبلغ با آن نسبت به دیگر کشورها تغییر جدی ندیده است. در 3 ماه اول سال جاری 16.2% حجم انتقال مبلغ به این کشور کم گشته است. در عموم به این کشور در این دوره از روسیه 181 میلیون دلار انتقال یافته است. انتقال مبلغ‌ها به مولدووا به اندازه 14.7% یا خود 110 میلیون دلار، به قرقیزستان 9.494 میلیون دلار، اینچنین به بلاروس 5.4 تا 122 میلیون دلار کم گشته است. در همین حال در بعضی کشورهای اتحادیه دولت‌های مستقل نشانداد افزایش یافته است. همین طریق انتقال شخصی از روسیه به آذربایجان 6% افزوده، به 247 میلیون دلار و به اوکراین 4.4% افزوده تا به 262 میلیون دلار افزوده است. انتقال پول به ترکمنستان نیز افزوده به 1 میلیون دلار برابر گردیده است. آخرین تحولات تاجیکستان و جهان را در برنامه اطلاعاتی خبرهای روز مستقیما میشنوید. در ناحیه نیوسکی شهر سنت پترزبورگ پلیس 3 جنایتکاری را جستجو دارد که به مهاجر آشپز حمله کردند. گمان شدگان جنایت از نفر جبر دیده که شهروند جمهوری ازبکستان میباشد، تلفن موبیلی و پولهای در جیبش بوده را به طور زوری در هیئت گروه جنایتش غارت کردند. خبرگزاری مایک 78 می‌نویسد روز سه‌شنبه 25 اوگوست ساعت 1:08 از یک شهروند 21 ساله ازبکستان آشپز یک کافه بار خبر درباره حمله در نزد خانه رقم 11 بینوی 2 در خیابان بلشویکوف شهر سنت پترزبورگ به پلیس رسید. هنگام حاضر شدن گروه جستجویی و تفتیشاتی پلیس، جبردیده گفته است که 3 مرد ناشناس با کارت به او تهدید نموده جزدان او را که در داخلش 25,000 روبل، حجت‌ها و تلفن موبیلی تمغه هوایی بود با طور زوری غارت نمودند. در حال حاضر مقامات پلیس ضرر رسیده را 38,000 روبل حساب کرده است. نسبت به حالت رازنه در هیئت گروه جنایت پیشه پرونده جنایی آغاز گشته است.
پلیس نشانه‌های جنایتکاران را نیز افشا نموده است که آنها نفران جنسی مرد سنی تخمینا از 25 تا 30 ساله میباشند. جستجوی نفران حمله‌گر به مهاجر ازبکستانی ادامه دارد. خبرهای روز را مستقیما ادامه می‌دهیم و از روسیه به چین می‌رویم. بار اول در پکین یگان نفر مبتلای کرونا ویروس باقی نمانده است. دو بیماری اخیر در پایتخت چین از بیمارخانه رخصت داده شدند. در این باره تاس با استناد به کمیته شهری اید به گیگین و سلامتی خبر می‌دهد. در وقت‌های اخیر در پایتخت چین 935 حالت ثبت شده است. از این شماره 335 حالتش هنگام خروج بیماری در ماه ایون به بازار یک طلوع فروشی خندف راست می‌آید. حالا شهر پکین چاره‌های نظارت اپیدمیولوژی را سست کرده است. پوشیدن نقاب در کوچه اختیاری است، اما این اجازت به آدمانی که در نقلیات جمعیتی هستند، همچنین به آنهایی که به مغازه‌ها، کینوتئاترها، مؤسسه‌های دولتی و دیگر جای‌های جمع‌آمدی عمومی می‌روند دخل ندارد. از ماه دکبر سر کرده در این کشور قریب 90,000 حالت سپیدروبی معاین کرده شده است. در 7 روز اخیر مقامات بهداشتی چین 108 حالت گرفتاری به کرونا ویروس را معاین نمودند. همزمان از روز 15 اپریل در این کشور حالت‌های مرگ آدمان از کرونا ویروس فقط گرفته نشده است. مقامات چین خبر می‌دهند که 347 نفر بیماران گرفتار کرونا ویروس در مؤسسه‌های طبی محلی باقی ماندند که تنها 7 نفر آنها در حالت وزنی قرار دارند. یادآور می‌شویم که اولین مراتب خروج سریات کووید 19 که از کرونا ویروس نو به وجود آمده است، بار اول ماه دکبر سال 2019 در شهر ووهان چین به قید گرفته شد. 11 مارس سازمان جهانی تندرستی اعلام داشت که وضع را می‌توان همچون پاندمی تفسیر کرد. فدراسیون روسیه تدریجاً به کار کردن محدودیت‌های مربوط به پاندمی کرونا ویروس را ادامه می‌دهد. برداشت محدودیت‌های ورود به روسیه این دفعه به ورزشکاران و مربیان آنها ربط دارد. اسپوتنیک تاجیکستان با استناد به دفتر مطبوعات دیوان وزیران روسیه می‌نویسد که ورزشکاران و مربیان آنها از دیگر کشورها می‌توانند وارد روسیه شوند. فرمان داخلدار رئیس حکومت فدراسیون روسیه میخائیل میشوستین امضا کرده است. ورزشکاران، مربیان و متخصصان خارجی در ساحه تربیت جسمانی دوباره امکان بارآوردن کاری و هومانیتاری به روسیه آمدن را پیدا کردند. گفته می‌شود در خبر این فرمان نه تنها به حرکت هوایی تاثیر می‌رساند، بلکه هنگام عبور مرز خشکی توسط گذرگاه‌ها، راه آهن و دیگر نقطه‌ها نیز اعتبار خواهد داشت. قبلا جانب روسیه محدودیت‌ها را برای ورود به روسیه برای همه کارمندان مؤسسه‌های دیپلماتی مقیم روسیه و سیاحان بکار کرده بود. آخرین تفصیل خبرهای تاجیکستان و جهان را مستقیما شنیدید. سلامت باشید و شما استراحت با فراغت.